امیر، همه خونه های ما اسیر شده‌اند. عرب و عجم کتبسته منتظر حکم امیرند. تعدادشان 7000 نفر است. همه را گردن بزنید. این سیل خون خانه آنان را ویران می‌کند. با این زردشست حکومت بنی زبیر رقیبی نخواهد داشت. اسد با مسلک بنی زبیر خسرت دنیا و الاخره. معلب، دست یاری به کسی دادی که روی نامردان را سفید خواهد کرد. فاتحه این سوار را هم بخوان ابو مفلس. زیاده عصبی میشه. امروز میخواهم به مصاف تزویر بروم که بدترین آفت دین است. تزویر با لباس دیانت و تقوا به میدان می آید. تزویر سکه‌ای دوست که بر یک رویش نام خدا و بر روی دیگرش نقش ابلیس است. تزویر به شما امان می دهد تا مقاومتتان را بشکند. پس از غلبه شک نکنید، گردنتان را خواهد شکست. خدا قسم اگر این جماعت گوسفند بودند و میراث پدری مصعب، باز کشتنشان اسراف.